سرخط خبرهای بسیار مهم و تازه. واکنش فعالان افغانستان به ارزیابی دبیرکل سازمان ملل حقوق بشر در اولویت قرار نگرفته است. آیا طرح انتقال گاز ایران به چین از مسیر افغانستان قابل اجرا است؟ و خبر خوش و عاجل از کوته سنگی کابل. مشروع خبرها: فعالان افغانستان در ارزیابی دبیرکل سازمان ملل منافع قدرت‌های منطقه به جای نیازهای مردم اولویت دارد. یک هفته پس از انتشار گزارش ارزیابی دبیرکل سازمان ملل متحد درباره افغانستان که همراه با یک نقشه را برای آینده سیاسی این کشور تهیه شده است، گروهی از نهادهای مدنی، حقوق بشری و رسانه‌ای افغانستان در نامه سرگشاده به این سازمان به این ارزیابی واکنش نشان دادند. این نهادها گفتند که در گزارش دبیرکل سازمان ملل متحد که پس از یک ارزیابی مستقل تهیه شده است، فاجعه حقوق بشری و انسانی در افغانستان در اولویت قرار ندارد. در این نامه آمده است این گزارش تحت تأثیر منافع امنیتی و ژئوپلیتیکی کشورها و قدرت‌های منطقه قرار دارد، نه نیازها و مصیبت‌های مردم افغانستان. فعالان حقوق بشر و جامعه مدنی افغانستان گفته است که در ارزیابی دبیرکل سازمان ملل متحد مسائل امنیتی و اقتصادی در اولویت قرار دارد که هم از آن استقبال میکند، اما کاهش اهمیت موضوع حقوق بشر و زنان به درجه دوم عمیقا نگران کننده است. آنتونیو گودریج دبیرکل سازمان ملل متحد اخیراً پس از آن که شورای امنیت این سازمان او را موظف کرد که ارزیابی مستقل در مورد افغانستان تهیه کند، این امر را به کمک فریدون سینی لوغلو هماهنگ کننده ویژه سازمان ملل در امور افغانستان به انجام رسانید و در ماه نوامبر گزارش همراه با نقشه راه برای بیرون رفتن از بنبست سیاسی افغانستان به شورای امنیت این سازمان داد. آیا طرح انتقال گاز ایران به چین از مسیر افغانستان قابل اجراست؟ جمهوری اسلامی ایران تمایل دارد گازش را به چین برساند. رسانه های جمهوری اسلامی ایران تا چند روز گذشته در مورد اتصال ایران از طریق افغانستان به برنامه کمربند یک جاده که بزرگترین برنامه اقتصادی چین به اتصال منطقه‌ای است خبر دادند. ابوالفضل زهروند سفیر سابق جمهوری اسلامی ایران در افغانستان در گفتگو با خبرگزاری النا گفته است که چین قرار است از مسیر کریدور واخان اتصال مسیر جاده‌ای و ریلی با افغانستان را آغاز کند که این کریدور می‌تواند مسیر برای انتقال گاز ایران به چین باشد. زهروان افزود تنگه واخان مسیر است که افغانستان را مستقیم به چین وصل می‌کند و کریدور است که در آینده می‌تواند تجارت از طریق ریلی و جاده‌ای و همچنین انتقال گاز از مسیر آن صورت گیرد، اما در عین حال مسیر دشوار است که نه تنها نیروهای طالبان و نه نیروهای جبهه مقاومت روی آن تسلط ندارند. این منطقه دور از دسترس است و مردمان در این منطقه زندگی می‌کنند که شاید هنوز شهر را ندیدند. به همین دلیل این مسیر مشکلات خاص خود را دارد. تاجدین سروش، خبرنگار رسانه افغانستان انترنشنال در صفحه رسمی تویتر خود گزارش می‌دهد حملات جبهه آزادی در این شب و روز افزایش چشمگیری یافته است. در حمله تازه آنها در منطقه کوته سنگی کابل برای طالبان تلفات وارد شده است. جبهه آزادی اعلام کرده است چیرگی‌های جبهه آزادی ساعت 5:40 شام دیروز مأرخ 3/14/2 خورشیدی تای عملیات اپراتیوی هدفمند قرارگاه توله معذب در حوزه 5 طالبان در واقع کوته سنگی کابل را هدف قرار دادند که در نتیجه آن 4 طالب به شمول سردسته این توله به نام محمد یونس ترابی کشته و 3 تن از ملیشه‌های مستقر در این قرارگاه زخم برداشتند. طالبان در مورد چیز نمیگویند. روسیه و جبهه مقاومت ملی، آیا احتمال حمایت وجود دارد؟ مسکو روز پنجشنبه 23 نوامبر میزبان هیئت از جبهه مقاومت ملی افغانستان به رهبری احمد مسعود بود. البته سایر شخصیت‌های مدرس سیاست افغانستان هم از مردان و زنان نیز حضور داشتند. میزبانی مسکو و جبهه مقاومت ملی کم پیشینه نیز. احمد مسعود رهبر این جبهه در اواخر آگوست سال روان نیز به مسکو رفت و با سرگی میرونوف رهبر حزب روسیه عادل دیدار و گفتگو کرد. در این دیدار میرونوف از نشست دیگر در خزان سال جاری میلادی خبر داده بود که در آن از مسعود به حیث سخنران ویژه دعوت میشد. به نظر میرسد نشست روز پنجشنبه با موضوع افغانستان بین گذشته و آینده تحقق وعده‌ای باشد که میرونوف داده بود. از روسیه به مسابه حامی سنتی جبهه ضد طالبان یاد می شود، ولی نگاه این کشور از نیمه اگست 2021 بر این سو بیشتر معطوف به طالبان بوده است تا جبهه مخالف این گروه. تا جایی که حداقل برای حفظ موازنه میان طرفین نیز تلاش نکرده است، اکنون میزبانی پیام آن از رهبر جبهه مقاومت که جنگ علیه طالبان را نسبت به گفتگو کارساز می داند شایسته تعامل است. لذا سوال این است که آیا روسیه از جبهه مقاومت ملی در آینده حمایت خواهد کرد؟
در آغاز توجه به نکته های زمینت است و آن این که وقت سخن از حمایت روسیه از جبهه مقاومت می رود لزوما حمایت نظامی نیست، چنانچه که تعامل مسکو با طالبان به مفهوم شناسایی رسمی این گروه نبوده است. همچنان نوازش جبهه مقاومت از سوی روسیه به مفهوم پیش کردن این کشور به طالبان نیست. تجهیزات جنگی طالبان عامل بازدارنده است. طالبان تا خرخره با ابزار و ادوات بیشتر نظامی مسئله ساخته شدند و این از دو جهت برای روسیه مایه نگرانی است. اولین که طالبان یک گروه ستیزجو و افرادگرا است و مسلح شدن است با جنگ افزار پیشرفته آن را به نیروی بیشتر خودسر تبدیل می کند که مهارش دشوارتر می شود. دوم این که جنگ افزارهایی که طالبان در اختیار دارند مال آمریکا است و این به نگرانی مسکو بیشتر افزوده است. لذا سعی این کشور این است که از گلاوی شدن با گروه افرادگرایی تا به دندان مسلح بپرهیزد، به ویژه در شرایطی که اسیر دام جنگ اوکراین است. مهمتر از آن مقامهای مسکو درگیر شدن با طالبان را به احتمال زیاد در راستای خاص امریکا ارزیابی میکنند، چنان که افتادن در تله اوکراین را به این کشور نسبت میدهند. لذا مسکو برای آن که بتواند سطح خطرپذیریش از ناحیه افغانستان را حداقل در کوتاه مدت کاهش دهد، از مماشات با طالبان نمیپرهیزد. دشمن مشترک وجود دارد. از داعش به مثابه دشمن مشترک روسیه و طالبان یاد می شود. در این که روسیه از حضور داعش در افغانستان حراس دارد شک نیست، ولی بر این نکته که میان طالبان و داعش دشمنی برقرار است زیاد نمی توان اعتماد کرد. با آن هم مسکو به توام دشمنی طالبان با داعش دلخوش کرده و به این دلیل تعامل با آن را در کوتاه مدت ضروری می داند. سالها قبل زمیر کابلوف نماینده ویژه روسیه برای افغانستان گفته بود که منافع روسیه با منافع طالبان همخوانی دارد، چون به قول او سرکوب داعش در اولویت هر دو طرف قرار دارد. انتظار حداقلی مسکو از طالبان این است که اگر داعش را سرکوب نمی‌کند حداقل علی منافع آن تحریک نکند. به نظر می‌رسد که روسیه از نایه شعار قضایی طالبان مبنی بر مبارزه با تروریسم برای فعلا ناامید شده است. برای نمونه آناتولی سیدروف رئیس سازمان پیمان امنیت جمعی روز پنجشنبه 16 نوامبر اظهار داشته بود که طالبان به عنوان حاکمان افغانستان بر کل این کشور کنترل ندارند. از این رو اعضای این سازمان در حال انجام اقدامات خاصی در مناطق شمالی هستند. چشم پوشی از آنچه که طالبان انجام میدن. روسیه با شیوه حکومتداری طالبان به ویژه در زمینه حقوق زنان و حقوق بشر زیاد مشکل ندارد. البته این به این مفهوم نیست که روسیه ناقض این ارزش ها باشد، ولی میکشد روابط مسلط غرب از حقوق بشر را در بس نپذیرد. همچنان برای سایر کشورها نسخه خاص حکومتداری تجویز نمیکند، چیزی که به ذائقه طالبان خوش می نشیند و طرفین را حداقل از تنش لفظی دور نگذاشته است. برای نمونه سفر یک عضو طالبان به آلمان چون بمب در جهان اروپا منفجر شد، تا جایی که این کشور بابت این پیش آمد ابراز تاسف کرد. ولی سفر اعضای طالبان به کشورهای چون روسیه، ایران، چین و غیره نه تنها حساسیت آفرین نسبت به فال نه گرفته می شود.